به به، ببینید امروز چه آموزشی داریم. کلوچه، اونم از نوع اهری، خوشبافت با عطر و طعمی دلپذیر. دکمه سابسکرایب رو هم بزنید تا این آموزش رو همیشه داشته باشید. 1 عدد تخم مرغ رو با همزن بالونی بزنید تا از لختگی در بیاد. « 120 گرم پودر قند رو روش علک کنید و خوب هم بزنید. « 100 گرم ماست شیرین، 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر و 1 قاشق غذاخوری سرکه رو با هم مخلوط کنید. به مواد تخم مرغی اضافه کنید و هم بزنید. یک قاشق چایخوری پودر زنجبیل، 100 میل روغن مخلوط کنید. 300 گرم آرد رو طی چند مرحله روی مواد علک و یک دست کنید تا تبدیل به خمیر بشه. خیلی آروم هم بزنید تا به روغن نیفته. روی ظرف رو بپوشونید و 1 ساعت داخل یخچال استراحت بدید. سطح کار رو آرد پاشی کنید. خمیر رو با دست به قطر 1 سانت باز کنید و 1 دور به آرومی وردانه بکشید که صاف بشه. با کاتر گرد به قطر 9 سانتی متر کاتر بزنید و با کمک کاردک به سینی فری که کاغذ انداختید منتقل کنید. یک عدد زرده تخم مرغ و 1 قاشق چایخوری شیره انگور رو مخلوط کنید. طی 2 مرحله روی کلوچه ها رو رومال کنید. این کار برای اینه که رنگ کلوچه هامون متمایل به قهوه‌ای براق بشه. با چنگال به این صورت روشون طرح بندازید. داخل فر از پیش گرم شده با دمای 170 یا 180 درجه به مدت 20 تا 25 دقیقه بذارید. روی کلوچه که برشته شد آماده است. خودتون ببینید چه بافت لطیف و نرمی داره. از طعمش هم که دیگه نگم براتون. نوش جان. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.